السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با کل مردم مسلمان، مادرای عزیز، خواهرای عزیز، برادرای عزیز تماشا میکنید. سلام میخوام به همتون میرسونم. اومدی یعنی امروز روزی عید قربان است، یعنی عید بیرام میگن، عید قربان با همه مردم مسلمان، مردم مهاجر مبارک شه. برادرای عزیز، خداوند تا عیدای دیگر ما را برسونه. باز هم در کجا هستیم؟ قطعی بابی و قطعی انای دکتر. برادرای عزیز، مسجد بلاشخر میدونید در مسکو در بلاشخر نماز عید میشود. کسایی که اگر اومدنی بخواید برادرای عزیز، من اینجا آدرس را مینویسم، بیاین ای همین مسجدی که ما ساخته ایم 500 متر دورتر که برادرای عزیز میای نماز عید میگذاریم. با هم یک سرجم شدیم، میایم همه کسای مسجد با ای پیش میبینید چخلی در نوارا میدین. با میان ای پیش ان شاء الله قطعی ما صحبت میکنیم. بابی هم همجا ده، اینا دکتر هم همجا ده، ان شاء الله بابی ای پیش ما را میبینید. با هم خودی برادرای عزیز باز میگم همتون ساعت 7:00 در مسجد نماز عید اجرا داریم. باز بابی جان از 4 سخن دیگه گوش کنید. السلام علیکم برادران قندناباتم. عید قربان به همه مردم سربلند تاجیک، به همه مهاجران، مسافر و غریبا تبریک و تهنیت میگم و به شما خواهان آن هستم که خدای مهربان عمر درازی با برکت نصیب روزیتون بگردونه. برادران قندناباتم، حاضر ما در مسکو در مسجد بلاشخر، یعنی که در اینجا حضور دارم. در اینجا نوار کردم. باز هم من برادر حاجی دلشاد مرا تکلیف کرد که بیا در اینجا یکم نوار کنیم و عید در اینجا بگذرونیم. حاضر ما در اینجا قرار دارم. از شما خواهش دارم که کدامی که در این تریتوری هست میتونه که اومده از مسجد یک نظارت کنین، ببینین، بعد کارهای ساختمان را ببینید، بعد رفته مثال در اونجا نماز عید میگذرونیم یا که پس از نماز عید گذروندن بیاین به اینجا. همه شما رو به این جو دعوت میکنم. و چی گفتنی هستم که باز هم عید قربان به همه مردم سربلند تاجیکستان عزیز، به همه مردم غریب، به همه مهاجرا تبریک و تهنیت میگم. خدا مهربان زنده و سربلند باشین. برادر از یک چیزا نکته نموند که ما همه وقت نمره که دلشاد هست، نمره حضرت، یعنی که نمره همین کارت مسجد هست، خاص به خاطر الله در روز عید چند که میتونین که مقصد خیری خودتون برسونین. مسجد انشالله اولش خداوند به خاص الله یک نیم پس دیگه انشالله مسجد کشوده میشه. انشالله با خیلی ویدیو میکنیم. چی میکنید دکتر جان؟ اگه سخن دیگه که خدمت دو. سلام علیکم دوستان عزیز، سلام علیکم برادران. این هستم دکتر دکتر و دیروز و بابای قند. ما روز گپ باری اول است که در این مسجد میبینیم. برادران 1 روبل، 10 روبل، 100 روبل، چند روبلی هست یاردم کنید به خود خدا. این مسجد یک نیم دو ماهیگش مونده ان شاء الله که با استفاده داده میشه و شما میایین نمازتون رو میخونین و با این روزو صدقه جوریه میشه دوستان عزیز. و چی گفتنی هستم؟ این روز روزی عید قربان است. ساعت 3 شب است. ما همین ویدیو را ثبت کرده شده. برادر روز که من یکم مورد در خیلی اشتراک کرده هستم و اگر خیر گناهکار هستم بسیار خوب میشه. و چی گفتنی هستم که عید قربان به همه شما مبارک باشه، به تمام مسلمانان دنیا و جهان همیشه تنصیحت باشه، خانواده باشه، بیزار در خانه همه ما و شما شادی خرسندی باشه. برادر عزیز، باز یک بار یک چیز آخر من خواستم برسونم تو که بعد نماز انشالله جمعی یک قربانیچه میکنیم. همتون سر یک پیاله چای بابی رای پیش میبینید، ما را میبینید، با دیگر برادرای عزیز که بر پشت اکران همش میبینید. با ساختن مسجد خودتون میدونید از پیش با چشماتون ببینید. بابی آخر چی میگه؟ آخر چی گفتنی هستم؟ باز هم عید قربان و همه مردم سربلند تاجیکستان عزیز و مردم مهاجر و مسافر مبارک باشد و خدا مهربان عید نماز عید تنج امان بگذرونیم. باز من باران اومده است، کم کم باران اومده است. اگه وجود داشته در هوای صاف باشه، هوای به سرخوش باشه. بله خدای مهربان. فقط چی مقصد این اساسی ما همینه که همین مسجد تیسر با استفاده برده شود. خدا مهربان به همون عمر دراز، تنی سعد، مغز سالم، خوشی های زندگی نصیب روزی من. باز هم عید قربان مبارک شد. عید قربان مبارک. زنده باشه.